اون پدر حقی پدریش می ایستد، او وظیفش اجرا نکرده است، یکی شما وظیفتون اجرا کنید. الله تعالی میگوید که وعلى المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف، و بر پدری فرزندها، بر ذمه پدری فرزندها، رزقهن یعنی طعام دادن فرزندها، و کسوتهن لباس پوشانیدن فرزندها بر ذمه پدر واجب است. لیکن یک پدر این کار نکرد، فرزندش ترک کرد رفت از پی دیگه بیوه نگاه نکرد. بیچاره مادرش اینهای به تا 18 ساله تا 20 ساله به وای رساند. درست است که اون پدر وظیفه خودش اجرا نکرد، لیکن شما وظیفه خودتون اجرا کنید. ولا تخن من خانک، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه خیانت نکن با آن آدمی که به تو خیانت کرده است. یعنی بر مقابل خیانت یک آدم تو خیانت نکن. یعنی اون آدم وقتی که وظیفه خود را اجرا نکرده شما اجرا کنید و بسیار شرم می‌دارد، بسیار پشیمان میشه از کاری کردگیش. شاید یگان ذره یعنی که قدر مادری که شما را هم به جای پدر هم به جای مادر تربیت کرده است رسد، شاید پشیمان شود، شاید توبه کند. شما وظیفتون رو انجام دید. وای کارش نکرد، وای من تربیت نکرد، وای من نگاه و بینی نکرد، منم به او سلام علیک نمیکنم. نه، الله تعالی ما شما را امر کرده است که و بالوالدین احسانا، به پدر و مادر نیکی کنیم. نگفته است که با اون پدر و مادری که به تو نیکی کرده است. به عمومی حتی پدر و مادرتان اگر نه فقط مشرک بت پرست بلکه حتی به دین مشرکی خود شما رو دعوت کندم و این جاهداک على ان تشرك بی ما لیس لك به علم فلا تطعهما و صاحبهما فی الدنیا معروفا. اگر پدر و مادر تو رو مجبور کنند که به الله تعالی شریک بیاری، همین بت عبادت کن، همین هیکل عبادت کن، گفته مجبور کنند، الله تعالی میگه که فلا تطعهما، تو بت عبادت نکن. یعنی پدر و مادرت در این حالت اطاعت نکنو و صاحبهما فی الدنیا معروفا، در دنیا با آنها معامله نیک کن، هم صحبتی نیک کن میگه. یعنی ببینید تا چقدر اندازه و وظیفه پدریش اجرا نکردگیش باعث آن نشود که شما وظیفه فرزندی را اجرا نکنید. حرکت کرده نیکی کردن گرید، الله تعالی اجر و ثواب نیکوکاران را ضایع نمیکنه.